میکنم خدا میدونم با عشقم نمیتونی اما حیف نیست لحظه به لحظه شو باید تو این حرم نفس کنید میخوای فیلم هم بگیری یه دقیقه برای یادگاری هم بگیری دست تو چشم هم بذاری ما رو تو مستی راستی میگم معلوم نیست دیگه روزی من تو شد من و شما بشه بیاییم حرم قمر مستی چقدر حرص خوردیم تا رسیدیم اینجا خدا رفیقامون که زنگ زنن هنوز دارن گریه میکنن من اصلا قرار نبود خدا میدونه دیگه رو فقط با اصلا دارم بزن گفتن دارم اما نمیشم اونی که باید فیلم من تو رو بگیره میگه اونی که باید ضبط کنه داره مینویسه زیارت در الله بگه نمیگه السلام علیکم یا امین الله این خانواده هم امین الله همشون بشین به بقا اینا رو همین امشب دارم گریه‌شو میکنم باشه دست تو امانت عباد یک دایی قسم یک تاز عباس امیر کعبه دلها اگرچه زاده رب البنین است ولیکن مادرش زهرا مرا از کودکی احساس دادن مرا عادت به بوی یاس دادن کلید درهایم را ازم